کفار تا سلاح نکشیده باشن، به ظلم با مسلمانان نجنگیده باشن، محترمن، چه تو کشور اسلامی باشن چه تو کشور غیر اسلامی. بلا شک بلا شک. باش زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله مگه نبودن؟ زمان حضرت امیر که حکومت هم 5 سال تقریبا داشتن مگه نبودن اینا در زیر سایه اسلام، چه در کشور کفر چه در کشور اسلامی کفار محترم هستن. تو قرآن کریم هم چند تا آیه داره که تا اینا نجنگیدن، سلاح ور نداشتن، مسالم هستن. ای لیش لا الا للكافر في وقت الحرب، كل شيء جائز.